قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت آیا به تو نگفتم که هرگز با من صبر کردن نمیتوانی؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسی گفت اگر بعد از این از تو در مورد چیزی پرسیدم پس با من همراهی مکن، بیگمان از جانب من معذور پنداشته خواهی شد. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه اجرا. باز به راه افتادند تا اینکه به باشندگان شهری رسیدند. از آنها غذا طلب کردند، اما اهل شهر از مهمانداری آنها خودداری کردند. ایشان در آنجا دیواری را یافتند که در شرف غلطیدن بود و آن شخص دیوار را راست ساخت. موسی گفت اگر می‌خواستی در مقابل آن مزدی می‌گرفتی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. او گفت اینک وقت جدایی میان من و توست. اکنون در مورد آنچه صبر کرده نتوانستی تو را آگاه میسازم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از نیازمندانی بود که در بحر کار میکردند، پس خواستم آن را معیوب سازم، زیرا در پیشان پادشاهی بود که هر کشتی سالم را به زور می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن نوجوان پدر و مادر او مؤمن بودند، ترسیدیم که مبادا ایشان را به سرکشی و کفر بکشاند. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستیم تا خداوند به ایشان فرزندی بهتری از وی بدهد، پاکیزه تر و دلپذیرتر. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. و اما آن دیوار به دو پسر یتیم آن شهر تعلق داشت. در زیر آن دیوار گنجی برایشان وجود داشت و پدر ایشان مرد صالحی بود. پس پروردگارت خواست ایشان به سن رشد خود برسند و گنج خود را بیرون آرند و این مرحمتی بود از پروردگارت و آن را از پیش خود نکردم. این از تأویل چیزهایی که در برابر آن شکیبایی کردن نتوانستی. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. از تو درباره ذوالقرنین میپرسند، بگو اینک به شما قسمتی از داستان او را بیان میکنم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما در روی زمین او را قدرت دادیم و همه وسایل را در اختیار او گذاشتیم. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب
مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. و او از این وسایل استفاده کرد تا چون به غروبگاه آفتاب رسید پنداشت که خورشید در چشمه گلالودی می نشیند و در نزدیک آن قومی را یافت. گفتیم ای ذوالقرنین تو می توانی ایشان را مجازات کنی یا با ایشان از در نیکویی پیش آمد ورزی. قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. گفت اما کسی که ستم کرده باشد او را مجازات خواهم کرد، سپس چون به پروردگار خیش بازگردد خداوند او را مجازات شدیدتری خواهد کرد. و اما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من امرنا یسرا. و اما هر که ایمان آورد و نیکوکاری ورزد پس پاداش نیکو خواهد داشت و به او دستور آسانی خواهد داد. ثم اتبع سببا حتى اذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد احطنا بما لديه خبرا. و باز با استفاده از وسایل دست داشته به کار خود دوام داد تا اینکه به خواستگاه آفتاب رسید. آفتاب را چنان یافت که بر گروهی که میان ایشان و میان آفتاب هیچ حائل قرار نداده بودیم برمی آمد و این چنین بود و ما به آنچه به دسترس او بود کاملا آگاه بودیم. ثم اتبع سببا حتى اذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. و باز با استفاده از وسایل دست داشته به کار خود دوام داد تا چون به میان دو کوه رسید در آنجا مردمی را یافت که به فهم سخن نزدیک نبودند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. گفتند ای ذوالقرنین یاجوج و ماجوج در زمین فسادکارند، آیا امکان دارد که به تو مزدی بپردازیم تا میان ما و ایشان سدی بسازی؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. ذوالقرنین گفت دسترسی را که پروردگارم در روی زمین به من داده است از مزد شما بهتر است، پس مرا به نیروی خیش یاری کنید تا میان شما و میان ایشان سدی بسازم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. تخته‌های آهن را به من بیاورید تا آنگاه که اردو کرانه کو برابر شد. گفت آتش بزرگ در کنار این توته‌های آهن بیافروزید تا چون آن تخته‌های آهن را آتش افروخته گردانید. گفت به من مس بیاورید تا بر آن دیوار این مس گداخته را بریزم. فما استطاعوا ان يظهروه وما استطاعوا له نقبا. پس دشمنان نتوانستند بر آن بالا روند و هم نتوانستند آن را شگاف کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. ذوالقرنین گفت این رحمتی است از پروردگار من و چون وعده پروردگار من فرا رسد
آن را هموار می‌گرداند و وعده پروردگار من حق است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. در آن روز بعضیشان را میگذاریم تا در بعضی دیگرشان درآمیزند و در سور دمیده می شود، پس همه ایشان را جمع می کنیم. در آن روز دوزخ را به کافران به شکل گسترده عرضه می کنیم. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. همان کافرانی که چشمانشان از یاد من در پرده از غفلت بود و شنیدن نمی توانستند. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کافران پنداشتند که بندگان مرا و جای من اولیای خیش انتخاب کرده می توانند؟ بیگمان دوزخ را برای کافران به حیث مهمانخانه مهیا گردانیده. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. بگو آیا شما را به زیانکارترین اشخاص از روی عمل خبر بدهیم؟ کسانی که تلاش‌هایشان در زندگی این دنیا به هدر رفته و با این هم فکر می‌کنند که کاری نیکی انجام می‌دهند. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنها کسانی اند که از آیات پروردگارشان و از دیدار او انکار ورزیدند، پس اعمالشان هبطه شد و به همین دلیل در روز قیامت برای ایشان وزنی قرار نمی دهیم، یعنی قدر قائل نمی شویم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. به این ترتیب جزای ایشان دوزخ است، زیرا کافر شدند و آیات و پیامبران مرا به مسخره گرفتند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. واقعا کسانی که ایمان آوردند و کارهای نیک کردند برای ایشان بهشت‌های فردوس به حیث مهمانسرا آماده شده است که در آن جاودانه به سر برده و از آن تغییر محل نمی کنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بگو اگر بحر برای تحریر کلمات پروردگارم به حیث رنگ قرار داده شود، بگمان قبل از اینکه کلمات پروردگارم ختم شود بحر خشک می شود و اگرچه همانند آن بحرهای دیگر را به حیث رنگ کمک بیاوریم. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. بگو بیگمان من نیز مثل شما بشر هستم، به من وحی می شود که خدای شما همان خدای یگانه است، پس هر که آرزوی دیدار پروردگارش را دارد باید عمل نیک انجام دهد و کسی را در عبادت پروردگار خود شریک نسازد.
بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت باره. کاف ها یا عین صاد. ذکر رحمت ربک عبده زکریا. کاف ها یا عین صاد. این ذکر است از رحمت پروردگارت به بنده‌اش زکریا. اذ نادى ربه نداء خفیا. هنگامی که پروردگارش را به آهستگی دعا کرد. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. و گفت ای پروردگار من، بیگمان استخوانم ضعیف شده و پیری بر موهای سر من شعله‌ور شده است و من از اجابت نیایش به درگاه تو هرگز محروم ساخته نشدم. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. و من از وابستگانی که از عقب من میمانند بیمناکم و زنم نازای است، پس به من از نزد خودت جانشین عنایت فرما که وارث من و وارث اولاد یعقوب شود و ای پروردگارم او را مورد خوشنودی خیش بگردان. یا زکریا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. گفتیم ای زکریا، بیگمان تو را به فرزندی بشارت میدهم که نام او یحیی است، پیش از این برای او هم نامی قرار ندادی. قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. زکریا گفت ای پروردگار من، چگونه برایم فرزندی خواهد بود در حالی که زنم نازای است و من نیز از پیری پایمانده شدم. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. گفت این چنین است، پروردگارت گفت این کار بر من آسان است، پیشتر از این تو را آفریدم که چیزی نبودی. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. زکریا گفت ای پروردگار من، برایم نشانه معین فرما. و آن گفت نشانه تو این است که 3 شب و روز پیاپی با مردم سخن نمیزنی در حالی که زبان تو سالم است. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. او به این ترتیب از عبادتگاهش نزد قوم خیش بیرون شد و به اشاره به ایشان گفت که صبح و شام تسبیح بگویند. یا یحیی خذ الكتاب بقوة وآتیناه الحکم صبیا. به وی ندا آمد که ای یحیی، کتاب خدا را با قوت بگیر و ما به او در کودکی حکمت دادیم. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. و به او مرحمتی از جانب خود ارزانی کردیم و نیز پاکیزگی و او پرهیزگار بود. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. و او به پدر و مادر خود نیکوکار بود و ستمگر و سرکش نبود.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. سلام بر او در روزی که تولد شد، روزی که می میرد و روزی که باز زنده برانگیخته می شود. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. باری در این کتاب از مریم یاد کن هنگامی که از خانواده خیش خود را به ناحیه شرقی به کنار کشید و در برابر ایشان پرده گرفت. در این حال به سوی او روح خود را فرستادیم که درست مانند بشری بر وی ظاهر شد. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. مریم گفت از تو به رحمان پناه میبرم، اگر از خدا میترسی به من نزدیک مشو. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. فرشته گفت من فرستاده پروردگار تو ام تا به تو پسر پاکیزه ببخشم. قالت أما يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. مریم گفت از کجا می توانم پسری داشته باشم در حالی که بشری به من تماس نگرفته و زن بدکاره نبوده ام. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فرشته گفت این چنین است، پروردگارت گفت و این کار بر من آسان است تا ما او را نشانه‌ای برای مردم گردانیم و مرحمتی از جانب خیش، امری بود فیصله شده. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. سرانجام مریم به او باردار شد و با این کودکی که در شکم داشت به جای دوردستی رفت. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. درد زاییدن او را به زیر درخت خرمایی کشاند و از شدت نارامی گفت ای کاش پیش از این می مردم و کاملا فراموش می شدم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. آواز دهنده از زیر پای او ندا کرد اندوهگین مباش، پروردگارت زیر پای تو چشمه گوارای را جاری ساخته است. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. این تنه درخت خرما را به سوی خود تکاندی، بر تو خرمای تازه پخته می ریزد. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. بخور و بنوش و چشم خود را به این کودک روشن ساز. اگر کسی از مردم را دیدی بگو من برای خدای رحمان روزه گرفته ام، پس امروز با هیچ آدمی سخن نخواهم زد. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. آخر الامر کودکش را به دوش کشید و به پیش قوم خود آورد. گفتند ای مریم راستی که عمل تعجب آوری انجام دادی. یا اخت هارون ما كان ابوك امرأ سوء وما كانت امك
أمك بغيا. ای خواهر هارون، نه پدرت مرد بدی بود و نه هم مادرت زن بدکار بود. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. از این رو مریم به سوی کودک اشاره کرد. آنها گفتند ما با کودکی که در گهواره است چطور سخن زنیم؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. کودک به سخن آمده گفت من بیگمان بنده خدا ام. خداوند به من کتاب داده و مرا پیامبر گردانیده است و مرا در هر جایی که باشم پر برکت ساخته است و تا وقتی که زنده ام مرا به نماز و زکات امر فرموده است. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. مرا به مادرم مهربان ساخته و مرا سرکش بدبخت نگردانیده است. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. سلام بر من در روزی که پیدا شدم، روزی که میمیرم و روزی که باز زنده برانگیخته میشوم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. این است سرگذشت عیسی پسر مریم، سخن حقی که در آن جدال میکنند. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. برای خدا شایسته نبوده است که فرزندی بگیرد، پاکی از آن اوست. هرگاه چیزی را بخواهد که انجام یابد صرف به آن میگوید شو، پس میشود. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. بیگمان خداوند پروردگار من و پروردگار شماست، پس او را بپرستید، این است راه راست. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. ولی فرقه ها در میان خیش اختلاف ورزیدند، پس وای بر کافران از روبرو شدن به این روزی بس بزرگ. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. چی شنوایی به ایشان و چی بینایی رخ می دهد روزی که به حضور ما می آیند، ولی ستمگاران امروز در گمراهی آشکارند. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. و ایشان را از روز حسرت باری بینده که در آن همه چیز فیصله می شود، ایشان در غفلتند و ایمان نمی آرند. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. این ما هستیم که زمین و هر چی را در آن است به ارث می بریم و به سوی ما بازگردانیده می شود. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. در این کتاب از ابراهیم یاد کن، بیگمان او نهایت صادق و پیامبر بود. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. هنگامی که به پدرش گفت ای پدر من، چرا چیزی را که نه میشنود و نه میبیند و هیچ نیازی را از تو برطرف نمیسازد پرستش میکنی؟ يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك
يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. ای پدر من، حقا که به من از آن علمی آمده است که به تو نیامده است، پس مرا پیروی کن تا تو را به راه راست رهنمون شوم. یا ابت لا تعبد الشیطان إن الشیطان كان للرحمن عصیا. ای پدر من، شیطان را پرستش مکن، بیگمان شیطان در برابر خدای رحمان نهایت سرکش است. یا ابت اینی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتكون للشیطان ولیا. ای پدر من، می ترسم مبادا عذابی از جانب خدای رحمان به تو برسد و با شیطان پیوست شی. قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراهیم لئن لم تنته لارجمنک واهجرنی ملیا. پدر گفت ای ابراهیم، آیا تو از معبودان من روی برتافته ای؟ اگر از این کار خودداری نکنی تو را سنگسار خواهم کرد. اکنون از من تا مدتی درازی دور شو. قال سلام علیک سأستغفر لك ربی إنه كان بی حفیا. ابراهیم گفت سلام بر تو، به زودی برایت از پروردگارم طلب آمرزش می کنم، بیگمان او به من بسیار مهربان است. و اعتزلكم وما تدعون من دون الله و ادعو ربی عسى الا اكون بدعاء ربی شقیا. من از شما و آنچه به جز خدا نیایش می کنید دوری می جویم و به پروردگار خیش نیایش می کنم. امید است به برکت نیایش پروردگار خیش بدبخت نشوم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له اسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبیا. چون ابراهیم از ایشان و آنچه به جز خدای یکتا می پرستیدند دوری جست، به او اسحاق و یعقوب را ارزانی کردیم و هر یک را پیامبر ساختیم. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق علیا. و از رحمت خیش به ایشان موهبت کردیم و برایشان نیکنامی بلند مرتبه را قرار دادیم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبیا. و در این کتاب از موسی یاد کن، بیگمان او مخلص بود و او رسول و نبی بود. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ما به او از جانب راست کوه تور ندا کردیم و او را بر راز و نیاز خیش قرب بخشیدیم. ووهبنا له من رحمتنا اخاه هارون نبیا. و به مرحمت خیش به او برادرش هارون را که پیامبر بود همکاری بخشیدیم. واذكر في الكتاب اسماعیل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبیا. در این کتاب از اسماعیل یاد کن، بیگمان او به وعده خود صادق بود و رسول و نبی بود. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. او خانواده خود را به نماز و زکات توصیه می کرد و در نزد پروردگارش پسندیده بود. واذكر في الكتاب إدریس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. در این کتاب از ادریس یاد کن، بیگمان او بسیار صادق بود و پیامبر بود
و ما او را به مقام بلند بالا بردیم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. اینها بودند که خداوند بر ایشان نعمت داده بود از پیامبرانی از نسل آدم و از آنانی که با نوح در کشتی برداشتیم و از نسل ابراهیم و اسرائیل و از کسانی که آنها را هدایت نمودیم و برگزیدیم. چون آیات خدای رحمان به ایشان خوانده می شد سجده کنان و گریان به زمین می افتادند. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. اما از پی ایشان بازماندگانی آمدند که نماز را ضایع کردند و از شهوات پیروی نمودند و به زودی جزای گمراهی خیش را خواهند دید، جز کسانی که توبه کردند و ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند. پس چنین کسانی داخل بهشت می شوند و بر ایشان هرگز ستمی نمی شود. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. باغهای جاودانی که خدای رحمان به بندگان خود در غیب وعده کرده است، حقا که وعده او ایفا شده نیست. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. در آنجا هرگز سخن بیهوده را نمی شنوند جز سلام را و در آن به ایشان روزیشان صبح و شام آماده است. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. این همان بهشت است که ما آن را به کسانی از بندگان خود میراث میگذاریم که پرهیزگار باشند. و ما نتنزل الا بامر ربک له ما بین ایدینا و ما خلفنا و ما بین ذلك و ما کان ربک نسیا. فرشتگان میگویند ما جز به حکم پروردگار تو فرود نمی آییم. آنچه پیش روی ماست، آنچه پشت سر ماست و آنچه در بین این دو است همه از آن اوست و پروردگار تو فراموشکار نیست. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه بین آنهاست، پس او را پرستش کن و در بندگی او شکیبا باش. آیا برای او همتایی سراغ داری؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. انسان میگوید آیا بعد از آن که بمیرم باز دوباره زنده گردانیده خواهم شد؟ أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. آیا انسان به خاطر نمی آورد که ما پیش از این او را آفریدیم در حالی که او هیچ چیز نبود؟ فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. به پروردگارت قسم که ایشان را گرد آوریم و شیاطین را نیز و باز همه را در حالی که به زانو در افتاده اند پیرامون دوزخ حاضر می سازیم. ثم لننزعن من كل
كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. سپس از هر فرقه همانهایی را که در برابر خدای رحمان سخت سرانه تر سرکشی می کردند بیرون می کشید. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. و باز ما یقینا کسانی را که برای سوختن در آتش سزاورترند خوب می شناسیم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. هیچ کس از شما نیست مگر اینکه بر آن گذر دوزخ وارد می شود. نزد پروردگارت امری است مقرر. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. سپس پرهیزگاران را نجات داده و ستمگاران را در آن به زانو در افتاده می گذاریم. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَّقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا. و چون آیات روشن ما به ایشان خوانده می شود، کافران به مسلمانان می گویند کدام یک از دو گروه ما و شما از نظر مقام برتر و از نظر مجالس و تشکیل محضرهای مجلل بهتر است. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُم مِّن قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا. آیا نمی دانند چی تعداد بیشمار از مردمی را پیش از ایشان نابود کردیم که ساز و برگ بهتر و ظاهر آراسته تر داشتند؟ قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. بگو کسی که در گمراهی است خدای رحمان به او مهلت دراز می دهد تا چون جزایی را که به ایشان وعده داده شده ببینند، عذاب یا قیامت. در این حال می داند که کیست که مقامی بدتری دارد و کی لشکری ناتوانتری. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. و خداوند به هدایت رهیابان می افزاید و باقیات الصالحات نزد پروردگارت هم ثواب بهتری دارد و هم عاقبت ارزشمندتری. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. آیا کسی را دیدی که از آیات ما انکار ورزید و گفت یقینا در آن جهان نیز به من دارایی و اولاد داده می شود؟ اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. آیا او به اسرار غیب آگاه شده یا از نزد خدای رحمان عهد گرفته است؟ نه چنان است که او می گوید به زودی گفته هایش را می نویسیم و عذاب او را مداوم می سازیم. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. و همه چیزهایی را که گفته از وی به میراث میبریم و خودش نزد ما به تنهایی می آید. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. مشرکان جز خدا معبودانی گرفتند تا برایشان مایه عزت باشند. نه چنان است که ایشان میپندارند. به زودی از پرستش آنها بیزاری میجویند و بر ضد ایشان قرار میگیرند. الم تر انا ارسلنا الشیاطین علی الكافرین تؤزهم ازا
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. آیا ندیدی که ما شیطانها را بر کافران گماشتیم تا ایشان را شدیداً تحریک کنند؟ پس در مورد ایشان شتاب مکن، ما اعمال ایشان را دقیقاً بررسی میکنیم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. روزی که پرهیزگاران را همچون وفد به سوی خدای رحمان گرد آوریم و گناهکاران را با تشنکامی به سوی آتش دوزخ برانیم. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. در آن روز هیچ کسی شفاعت کردن نمیتواند مگر کسی که از جانب خدای رحمان پیمان گرفته باشد. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. گفتند خدای رحمان فرزند گرفته است. لقد جئتم شيئا إدا. واقعا سخن زشتی به زبان آوردید. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. نزدیک است که آسمان ها از سبب آن سخن ایشان متلاشی گردد، زمین شگافته شود و کوهها در دم فرو غلطد از شومی این که برای خدای رحمان فرزندی میگیرند. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. در حالی که برای خدای رحمان سزاوار نیست تا فرزندی بگیرد. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. هیچ کس در آسمان ها و زمین نیست جز این که به حیث بنده نزد خدای رحمان می آید. لقد أحصاهم وعدهم عدا. خداوند همه اینها را حساب کرده و آنها را دقیقاً شمرده است. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. و همه ایشان نزد او در روز قیامت به تنهایی می آیند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. بر کسانی که ایمان آوردند و کارهای نیکو انجام دادند خدای رحمان محبت ایشان را در دلها قرار می دهد. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. بیگمان ما قرآن را به زبان تو آسان گردانیدیم تا با آن پرهیزگاران را بشارت دهی و ستیزندگان را برحذر سازی. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. و چی تعداد به حساب از اقوام بی ایمان و گناهکار را پیش از ایشان هلاک کردیم. آیا از ایشان احد را حالا می بینی یا آیا حتی صدای از ایشان می شنوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت با رحم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. طه ما قرآن را بر تو برای آن نازل نکردیم که رنج بکشی، بلکه آن را صرف به حیث پندی برای کسانی که از خدا میترسند نازل کردیم. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا. نازل شده است از جانب آن که زمین و آسمانهای بلند را آفرید. الرحمن على العرش استوى. خدای رحمانی که بر عرش مستولی است. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
آنچه در آسمان ها و در زمین است و آنچه در میان این هر دو و در زیر زمین است از آن اوست. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. اگر به آواز بلند سخنگویی، بیگمان او پنهان و پنهان تر را می‌داند. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. خدا جز او معبودی نیست، نامهای نیک از آن اوست. وهل أتاك حديث موسى و آیا داستان موسی به تو رسیده است؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. انگامی که آتشی را دید به خانواده اش گفت اینجا درنگ کنید، من از دور آتشی دیدم، شاید من به شما پاره از آن آتش بیاورم یا به وسیله آن آتش راه را بیابم. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. اما چون پیش آتش آمد ندا شد ای موسی، بیگمان که من پروردگار تو ام، کفشای خود را بکش، واقعا تو با وادی مقدس طوا می باشی. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. من تو را به پیامبری برگزیده ام، پس به آنچه به تو وحی می شود گوش فرادی. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. حقا که من خدایم، جز من معبودی نیست، پس تنها مرا عبادت کن و نماز را برای یاد من به تمام و کمال ادا کن. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. بیگمان قیامت آمده نیست، میخواهم آن را پنهان دارم تا هر کس به اساس کوشش خود پاداش داده شود. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. بنابراین تو را نباید از این امر، یعنی ایمان به قیامت، کسانی که به آن ایمان ندارند و هوا و هوس خود را پیروی می کنند باز دارند، زیرا در این صورت نابود می شوی. وما تلك بيمينك يا موسى. ای موسی، در دست راست تو چیست؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. موسی گفت این عصای من است که بر آن تکیه می کنم و با آن برگهای را برای مواشی خود فرو می ریزم و از آن برایم فایده های دیگر نیز هست. قال ألقها يا موسى. خداوند گفت ای موسی آن را بیفکن. فألقاها فإذا هي حية تسعى. موسی آن را افگند، ناگهان ماری شد که این سو و آن سو می دوید. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. خداوند گفت آن را بگیر و مترس، ما آن را به حالت نخستین باز می گردانیم. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. دست خود را به زیر بغل خود ببر تا سفید درخشان بیعیب برآید و این معجزه دیگر است تا به تو از نشانه های بزرگ خود نشان دهیم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. به سوی فرعون برو، بیگمان او سرکشی کرده است. قال رب اشرح لي صدري
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزری. موسی گفت پروردگارا سینه ام را برای من فراخ گردان و کار مرا برای من آسان کن و گره را از زبانم بکشای تا سخنم را بفهمند. برای من وزیر از خاندانم قرار بده، هارون برادر مرا، و به وسیله او پشتم را قوی گردان. و اشرکه فی امری کی نسبحک کثیرا و نذکرک کثیرا. و او را در کار من شریک ساز تا تو را بسیار ستایش کنیم و تو را بسیار یاد کنیم. انک کنت بنا بصیرا. بیگمان تو همواره با حال ما بینایی. قال قد اوتیت سؤلک یا موسی. خداوند گفت ای موسی بیگمان آنچه خواسته به تو داده شد. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. و بیگمان باری دیگر نیز بر تو منت نهادیم هنگامی که به مادرت آنچه را که لازم بود الهام کردیم که او یعنی موسی را در صندوق بینداز و صندوق را در دریا بیفکن تا دریا آن را به ساحل بیفکند و او را کسی که هم دشمن من است و هم دشمن او بگیرد و من محبتی بر تو از خود افگندم و تا زیر نظر من پرورده شد. اذ تمشي اختك فتقول هل ادلكم على من يكفله فرجعناك الى امك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. هنگامی که خواهرت در نزدیک قصر فرعون می رفت و می گفت و آیا به شما خانواده را نشان دهم که این طفل را تربیه کند؟ پس تو را نزد مادرت باز آوردیم تا چشم او روشن شود و غم نخورد. سپس تو کسی را کشتی و ما تو را از مشکل آن نجات دادیم و تو را به روش‌های گوناگون آزمودیم. سپس تو چندین سال در میان اهل مدین ماندی. باز تو ای موسی به اینجا طوری که مقرر شده بود آمدی. واصطنعتك لنفسی. و من تو را برای خدمت خودم ساختم. اذهب انت واخوك بآیاتی ولا تنیا فی ذکری. گفتم برو تو برادرت با نشانه های من و در یاد من سستی مکنید. اذهبا الى فرعون انه طغى. به سوی فرعون بروید که او واقعا سرکشی کرده است. فقولا له قولا لینا لعله یتذکر او یخشی. ولی با او به نرمی سخن بگویید شاید پند گیرد یا بترسد. قال ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى. گفتند ای پروردگار ما می ترسیم که مبادا فرعون بر ما تجاوز نماید یا سرکشی کند. قال لا تخافا اننی معكما اسمع و ارى. خداوند گفت مترسید بیگمان من با شمایم همه چیز را می شنوم و می بینم. فأتیاه فقولا انا رسولا ربك
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. پیش او بروید و بگویید حتی که ما فرستادگان پروردگار تو هستیم، بنی اسرائیل را با ما بفرست و ایشان را عذاب مکن. بیگمان با نشانه از پروردگارت به سوی تو آمده ایم و سلام بر کسی که از راه راست پیروی کرد. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. بیگمان به ما وحی شده است که عذاب بر کسی تطبیق شده نیست که حق را تکذیب کند و از آن رو گرداند. قال فمن ربكما يا موسى. فرعون گفت پس کیست پروردگار شما ای موسی؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. گفت پروردگار ما ذاتی است که به هر چیز لازمه آفرینش آن را داد و سپس او را راهنمایی کرد. قال فما بال القرون الأولى. فرعون گفت پس آیا سرنوشت پیشینیان چی خواهد بود؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. موسی گفت علم آن نزد پروردگار در کتاب ثبت شده است. پروردگار من نه غلط می کند و نه هم فراموش می نماید. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. ذاتی که زمین را برای شما محل آسایش گردانید و برای شما در آن راههای کشیده و از آسمان آب فرو ریخت که به وسیله آن جوره از روی دنیهای گوناگون را برآوردید. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. از اینها بخورید و مواشی خیش را بچرانید، بیگمان در این نشانه هایی است برای صاحبان خرد. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. از خاک شما را آفریدیم و در آن شما را برمیگردانیم و از آن بار دیگر شما را بیرون میآوریم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. و بیگمان با فرعون همه نشانه های خود را نمایاندیم، اما او آنها را تکذیب کرد و از پذیرش آن سر بازد. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. فرعون گفت ای موسی، آیا آمده ای تا با جادوی خیش ما را از سرزمین ما بیرون کنی؟ فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. ما نیز واقعا جادوی هم مانند آن خواهیم آورد، پس میان ما و خود وعده بگذار که نه ما از آن تخلف ورزیم و نه هم تو در میدان هموار. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. موسی گفت وعدگاه شما روز زینت یعنی عید است و مردم در هنگام چاشت جمع شوند. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. آنگاه فرعون رفت و طرح خیش را ریخت و باز آمد. موسی به ایشان گفت وای بر شما، بر خدا دروغی را بر مبندید،
پس شما را به وسیله عذاب محو کند و شکست از آن کسی است که بر خدا دروغ بربست. فتنازعوا امرهم بینهم و اسروا النجوى. ایشان با یکدیگر در امر خیش منازعه کردند و این راز و نیاز خود را پنهان نگه داشتند. قالوا این هذان لساحران یریدان ان یخرجاکم من ارضکم بسحرهما و یذهبا بطریقتکم المثلی. ایشان گفتند واقعا این دو تن جادوگران اند که میخواهند با جادوی خیش شما را از ملک شما بیرون سازند و آیین ستوده شما را از بین ببرند. فاجمعوا کیدکم ثم اتوا صفا وقد افلح اليوم من استعلا. پس طرح خیش را هماهنگ سازید و آنگاه صف خیش را فشرده نمایید و امروز کامیابی از آن کسی است که برتری خیش را ثابت سازد. قالوا یا موسی اما ان تلقی و اما ان نکون اول من القا. گفتند ای موسی یا این است که تو عصای خیش را می‌افکنی یا ما خواهیم بود کسانی که اول می‌افکنند. قال بل القوا فاذا حبالهم وعصيهم يخيل الیه من سحرهم انها تسعى. موسی گفت بلکه شما بیافکنید. پس ناگهان ریسمانها و عصاهای ایشان به سبب جادویشان به خیال وی آورد که به سرعت حرکت می کند. فأوجس فی نفسه خیفة موسی. پس موسی ترس خفیفی در دل خیش احساس کرد. قلنا لا تخف انك انت الاعلى. گفت مترس بیگمان تو بر ایشان برتری. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. و چیزی را که در دست راست توست بیفگن تا آنچه را ساحران ساختند ببلعد. بیگمان آنچه را ساختند صرف فریب جادوگر است. جادوگر به هر جایی که بیاید رستگار نمی شود. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. در این حال جادوگران به سجده افتاده گفتند به پروردگار هارون و موسی ایمان آوردیم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. فرعون گفت آیا پیش از این که با شما اجازه بدهم به او ایمان آوردید؟ یقینا او بزرگ شماست که با شما جادو آموخته است. پس بیگمان من دستها و پاهای شما را از جانب مخالف یکدیگر میبرم و شما را بر تنه درختان خرما به دار میزنم تا به طور یقین بدانید که مجازات کدام یکی ما سخت‌تر و با دوام‌تر است. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. گفتند تو را هرگز بر نشانه‌های روشنی که به ما آمده است و کسی که ما را آفریده است بر نمی‌گزینیم. پس هرچی می‌خواهی دستور دی. بیگمان تو صرف به زندگی این دنیای ما خاتمه میدی. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه
والله خير وأبقى. ما واقعا به پروردگار خیش ایمان آوردیم تا گناهان و چیزی را از جادوگری که ما را بدان مجبور ساختی ببخشد و خداوند بهتر و ماندگارتر است. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. یقینا کسی که در نزد پروردگارش به حیث گناهکار بیاید برای او دوزخ است، در آن نه میمیرد و نه هم زنده میماند. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا. و کسی که نزد او به حیث مؤمن بیاید که اعمال شایسته کرده باشد پس برای ایشان درجاتی بلند است. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. بهشت های همیشگی که در زیر درختان آنها جویبارها در جریان است، در آنجا جاودانه به سر میبرند. این است پاداش کسی که خود را پاک ساخت. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. و بیگمان ما به موسی وحی کردیم که شبانگاه بندگانم را ببر و برایشان راه خشکی را در دل دریا بشکاف، نه از گرفتار شدن توسط فرعون بترس و نه هم از غرق شدن در دریا. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم. در این حال فرعون ایشان را با لشکریان خیش دنبال کرد، پس دریا آنها را فرو گرفت و کاملا پوشانید. وأضل فرعون قومه وما هدى. آری فرعون قومش را گمراه کرد و رهیاب نگردانید. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. ای بنی اسرائیل، حقا که شما را از شر دشمنان شما نجات دادیم و با شما در سمت راست کوه تور یعنی سینا وعده گذاشتیم و با شما من و سلوا فرو فرستادیم. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. و گفتیم از چیزهای پاکیزه‌ای که برای شما روزی گردانیده ایم بخورید، ولی در استفاده از آن افراط نکنید تا مبادا خشم من بر شما فرود آید و بر کسی که خشم من فرود آید واقعا که هلاک می شود. و اینی لغفار لمن تاب و آمن و عمل صالحا ثم اهتدى. اما بیگمان که من کسی را که توبه کرد، ایمان آورد، عمل شایسته انجام داد و آنگاه رهیاب شد آمرزنده ام. و ما اعجلك عن قومك یا موسی. گفتیم ای موسی، چی چیز تو را بر آن داشت تا از قومت پیشی گیری؟ قال هم اولائی علی اثری و عجلت الیک ربی لترضا. موسی گفت هم ایشان در پی من روانند و من به سوی تو شتافتم ای پروردگارم تا از من خوشنود شوی. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. خداوند گفت ما بعد از تو قوم تو را به آزمایش مبتلا ساختیم و سامری ایشان را گمراه کرد. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم
ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. پس موسی خشمگین و افسوس کنان به سوی قوم خیش بازگشت و گفت ای قوم من، آیا پروردگار شما به شما وعده نیکی نکرده بود؟ پس آیا این دوره بر شما طولانی شد یا خواستید بر شما خشمی از پروردگار شما فرود آید که شما عهد خود را با من نادیده گرفتید؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. گفتند ما با اختیار خود عهد تو را نادیده نگرفتیم، مگر بار سنگینی را از زیور قوم فرعون برداشته بودیم، آنها را به یک سو انداختیم. سامری این چنین القا کرد. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. و به این ترتیب برای ایشان گوساله را بیرون آورد، جسد را که همچون گاو هم باع می کشید. در این حال گفتند این است معبود شما و معبود موسی و به این ترتیب او فراموش کرده است. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. آیا نمی بینند که آن گوساله سخنی را به ایشان جواب دادن نمی توانست و توان رساندن زیان و سودی را به ایشان نداشت؟ ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. و بیگمان هارون به ایشان گفته بود ای قوم من، شما در این کار مورد آزمایش قرار گرفتید و حقا که پروردگار شما بسیار مهربان است، پس مرا پیروی کنید و فرمان مرا بپذیرید. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. گفتند به گونه پیوسته به پرستش آن دوام می دهیم و مجاور آن می باشیم تا آنکه موسی به سوی ما بازگردد. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. موسی گفت ای هارون، چی چیز تو را از پیروی من باز داشت چون ایشان را دیدی که گمراه شدند؟ ألا تتبعن أفعصيت أمري. آیا از فرمان من رو برتافتی؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. هارون گفت ای پسر مادر من، نه ریشم را بگیر و نه موی سرم را، بگمان من ترسیدم مبادا بگویی میان بنی اسرائیل تفریقه انداختی و به حرفم نکردی. قال فما خطبك يا سامري. موسی گفت مشکل بزرگی تو چی بود ای سامری؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. سامری گفت من چیزی را دیدم که دیگران آن را ندیدند، پس مشتی از خاک از پل پای رسول گرفتم و آن را در میان این طلای گداخته افگندم و این چنین نفسم به من این را جلوه داد. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. موسی
موسی گفت پس برو و برای تو در زندگی این مجازات تعیین شده است که بگویی به من تماس گرفتن نشود و بیگمان برای تو موعدی است که از آن هرگز با تو تخلف کردن نمی شود. به سوی معبود خود بنگر که خدمت و عبادت او را بر خود لازم گرفته بودی. واقعا آن را می سوزانیم و سپس آن را ریز ریز کرده خاکسترش را به دریا می پاشیم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. به درستی که معبود شما همان خدایی است که جز او معبودی نیست. علم او همه چیز را فرا گرفته است. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. این چنین به تو از رویدادهای آنچه گذشته است بیان میکنیم و بیگمان به تو از جانب خود ذکری دادیم، یعنی قرآن مجید را به تو نازل کردیم. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. کسی که از آن رو بگرداند بیگمان در روز قیامت گناه بزرگی را به دوش میگیرد. خالدین فیه وساء لهم یوم القیامة حملا. همیشه در آن میمانند و چی بد است برای ایشان این باری که در روز قیامت به دوش میکشند. یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا. روزی که در سور دمیده شود و مجرمان را در آن روز با چشمان کبود حشر میکنیم. یتخافتون بینهم إن لبثتم إلا عشرا. بین خیش آهسته میگویند درنگ نکردید در دنیا مگر 10 روز. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ما به آنچه میگویند داناتریم، هنگامی که بهترینشان از نظر روش میگوید درنگ نکردید مگر 1 روز. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. از تو در مورد کوه ها میپرسند، بگو پروردگارم آنها را از ریشه بر میکند و برباد میدهد و آن را همچون میدان صاف میگرداند، در آن هیچ پستی و بلندی را نمیبینی. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. در آن روز همگان دعوتگر الهی را پیروی می کنند و از آن هیچ انحراف به عمل نمی آید. آوازها از ترس خدای رحمان پخش می شود و تو جز آوازی بسیار آهسته چیزی نمی شنوی. یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا. در آن روز شفاعت سودی ندارد مگر شفاعت کسی که خدای رحمان به او اجازه دهد و از سخنش راضی باشد. یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون به علما. خداوند آنچه را پیش روی و پشت سر بندگان قرار دارد همه را می داند، ولی آنها به علم او احاطه ندارند. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. چهره ها در حضور زنده به خود پاینده ذلیل می شوند و بیگمان کسی که مرتکب ستم گردیدن ناکام و بینوا شد. و من یعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا یخاف ظلما ولا هضما. و هر کسی که چیزی از کارهای نیکو انجام دهد در حالی که مؤمن هم باشد پس نه از ستمی می ترسد و نه هم از شکستی. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا
این چنین ما این را قرآن عربی نازل کردیم و در آن به اشکال گوناگون هوشدارهای را آوردیم تا باشد که بترسند یا به ایشان مایه پندی شود. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. پس بلند مرتبه است خدای پادشاه برحق. به خواندن قرآن پیش از آن که وحی آن به تو تمام شود شتاب مکن و بگو پروردگارا بر دانشم بیفزا. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. و بیگمان پیش از این با آدم پیمان بستیم اما او فراموش کرد و ما برای او عزمی نیافتیم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. و چون با فرشتگان گفتیم آدم را سجده کنید پس همه سجده کردند مگر ابلیس که سر بازد. فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. آنگاه گفتیم ای آدم این واقعا دشمن تو و همسر توست، بنابراین باید شما را از جنت بیرون نکند که بدبخت میشوی. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. برای تو در آنجا ساز و برگی هست که گرسنه و برهنه نمیمانی و نه هم در آن تشنه میمانی و نه هم از گرمی آفتاب رنجی میبری. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. ولی شیطان به او وسوسه کرد و گفت ای آدم آیا تو را به سوی درختی یعنی عمر جاودانی و ملکی که فنا ناپذیر است راهنمایی کنم؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. سرانجام هر دو از آن درخت خوردند پس شرمگاه ایشان برایشان ظاهر شد و از این رو بناچار به چسباندن برگهای درختان بهشت برخیشتن آغاز کردند. بدین ترتیب آدم پروردگارش را نافرمانی کرد و راه خود را نیافت. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. سپس پروردگارش او را برگزید پس توبهش را پذیرفت و به این ترتیب او راه خود را باز یافت. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. خداوند گفت هر دوی شما با هم از اینجا فرود آیید در حالی که بعض شما دشمن بعضی دیگرید. پس چون به شما از جانب من هدایت آمد هر که هدایتم را پیروی کند پس نه گمراه می شود و نه هم بدبخت. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. اما هر که از یاد من رو بگرداند پس بیگمان برای او زندگی تنگ است و ما او را در روز قیامت نابینا حشر میکنیم. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. میگوید ای پروردگار من چرا مرا نابینا حشر کردی حالان که پیش از این بینا بودم؟ قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
خداوند میگوید از آنجایی که آیات من به تو آمد و تو آن را نادیده گرفتی، اینک تو هم امروز نادیده گرفته میشوی، یعنی چیزی را نمیبینی. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. و بدین ترتیب کسی را که از حد گذشت و به آیات پروردگارش ایمان نیاورد جزا می دهیم و عذاب آخرت ای بسا که دردناکتر و پایدارتر است. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. آیا برای رهیابی ایشان این کافی نیست که چی تعداد نسل‌های را هلاک گردانیدیم که اکنون ایشان در منازل ویران شده آنان گشت و گذار می کنند؟ بیگمان در این برای صاحبان عقل نشانه هایی است. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. اگر حکم مقرر شده از جانب پروردگار تو و وعده مقرر شده مبنی بر این که عذاب به جهان آخرت موکول گردیده نمی بود، حتما باید مجازات ایشان در این دنیا عملی می شد. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. پس در برابر آنچه میگویند شکیبا باش و پروردگار خیش را همواره پیش از طلوع آفتاب و پیش از غروب آن به پاکی بستای و در قسمت‌های از شب و در اطراف روز نیز به ستایش او بپرداز تا باشد که خوشنود شوی. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. و به چیزهایی که دسته از آنها را بهره ور ساختیم چشمان خود را مدوز، اینها بهره زندگی این دنیا اند تا با آن ایشان را آزمایش کنیم، اما چیزی که پروردگار تو روزی دهد و نصیب گرداند بهتر و پاینده تر است. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. اهل خیش را به نماز فراخوان و خود نیز به آن شکیبا باش. ما از تو روزی نمی خواهیم بلکه ما تو را روزی می دهیم و عاقبت نیکو برای پرهیزگاران است. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. میگویند چرا او معجزه از پروردگارش برای ما نمی آورد؟ آیا برای ایشان نشانه های روشن از کتاب های پیشین نرسیده است؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. اگر ما ایشان را قبل از این یعنی نزول قرآن با عذاب هلاک می کردیم، یقین می گفتند پروردگارا چرا به ما پیامبری نفرستادی تا از آیاتت پیروی می کردیم پیش از اینکه ذلیل و رسوا می شدیم. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. بگو هر کدام از ما و شما در انتظار است، پس انتظار بکشید و به زودی خواهید دانست که چی کسانی